در حمد و ستایش خداوند جل و علا شانه، سروده زیبای از بانو ملاله شبنم. هم میگویم خدای مهربان، هم میگویم خدای مهربان، خالق و سازنده کون و مکان، آفریده این زمین و آسمان، کائنات و جمله موجود آن، آن که پیدا کرد ماه و مشتری، گر ز روی عقل بر وی بنگری، آن که او بخشیده جان و زندگی، در خور است از جان نمایم بندگی. حمد و مدح حضرت والا کنیم، تا ستایش ذات آن یکتا کنیم، در اطاعت سر نهیم روی زمین، تا نماییم سجده رب العالمین. آن که ما را چشم بینا داده است، قدرت اندیشه تنها داده است، داد عقل و قدرت و نطق و سخن، تا تو بشناسی خدای خیشتن. بنده عاقل و دانا شود، بر خدمت آدمی والا شود، از کجا بنده به فرمان خداست، سر بر آستان و سجود کبریاست، گر مسلمان است یا گبر و کنشت، بوده هر دم پیشش کردار زشت، از کجا گیرد رای خوب و ثواب، از کجا گیرد رای خوب و ثواب، می رود در رای عصیان باشد. بار اعمالش به دوش روز جزا، می رود در بارگاه کبریا، وای بر آن کس که با دست تهی، با جهان خجلت و شرمندگی، با چنان اعمال زشت و نابکار، می رود بر جانب پروردگار، بعد بیند وادی رنج و عذاب، بعد بیند وادی رنج و عذاب، می کشد درد عظیم و به حساب. او را نیست از کار نیکو، دوش او را نیست از کار نیکو، عاقبت روز جزا شرمنده او، بد پشیمان می شود از جرم خیش، چو که بیند خجلت و عصیان به پیش. ای مسلمان عزیز و باوقار، ای مسلمان عزیز و باوقار، که شنیکی را بکن با افتخار، سان که از نیکی بماند نام نیک، نام نیک آرد بدید فرجام نیک. تخم نیکی
زندگی را بکارند در زمین، تخم نیکی را بکارند در زمین تا دهد توفیق خدای نازنین. از بدی بدنامی و خجلت بود، نیکنامی مایه راحت بود. کار دنیا بی سر و سامان بود، اکی جائل بوده اش نقصان بود. گر مسلمانی بود کردار زشت، گر مسلمانی بود کردار زشت، بهتر از مسلم بود گبر و کنشت. شبنما کردار نیکی تو مگر، شبنما کردار نیکی تو مگر، بهتر از گنج است ای صاحب نظر.